درخواست بالای شما در مورد تعویض شیر سردخونه پراید که چجوری عوض میشه، داشبورد باز میشه نمیشه، توضیحات کامل خدمتتون تو این پست ارائه میدیم. برو بریم. سلام خدمت دوستان گلم. میخوام این سری توضیحات کامل روی این ماشین که حالا تصادفی بوده یکی از بچه‌ها روش کار میکنه بهتون بدم در مورد عیب‌یابی شیر اکسپنشن، شیر انبساط یا همون شیر پاشش، نشونه‌های خرابی چیه و چجوری باید روی خودروی پراید عوض کنیم، داشبورد باز میشه نمیشه، اینا همه رو توضیحات خدمتتون ارائه میدم. خب ببینید، اول برای عیب‌یابی شما گیجتون وقتی میخواید شارژ کنید میبینید آقا این شیر قرمزه داره میره بالا به سمت 200 250 حالا ممکنه گاهی 150 این هولوش باشه. خب ولی گیج آبیه هر چی بیشتر گاز میده هنگام شارژ، گاز هی میاد زیر صفر نزدیک خیلی چسبیده به صفر، هی بازی میکنه تو بازه صفر. این یعنی چی؟ این یعنی این لوله که لوله فشارتون هست، خب که از سمت رادیاتور میاد به سمت شیر سردخونه، فشار داره میاد اینجا، فشار میره بالا، کمپرسور داره قشنگ کارش انجام میده، فشار هست، ولی اینجا یه جا کیپی داری که فشار الکی اینجا میره بالا و از این وقت شیر مکش لوله مکشه مکشی نداری. چرا؟ چون کیپه، گازی نمیاد داخلش که بخوام مکش کنه. در نتیجه شیر گیج آبیمونم که گیج مکشه میاد به سمت صفر. پس این عیب‌یابیش هر موقع به سمت صفر رفت معمولا 80% شیرمون خرابه. حالا 20% دیگه چیه؟ ببین یه عیب‌یابی خوشگل درباره کپسول درایر همینجا من بهتون بگم بچه‌ها، قشنگ دقت کنید. بهتون قبلا هم گفتم تو آموزشا ممکنه فشار بره 150 200 250 300 ولی گیج آبیمون چیه؟ دوربر صفر باشه. گفتیم شک می‌کنیم روی شیر انبساط و کپسول درایر، کپسول خشک‌کن، کپسول رطوبتگیر. خب اما یه نکته قشنگ که اینجا هست، اگر کپسول رطوبتگیرمون خراب باشه معمولاً فشاره دیگه مثلا از 150 تا بیشتر نمیره. میدونی چرا؟ فشاره همین 150 130 140 وای میسته، فشار پایینه ولی این نزدیک صفره. میدونی چرا؟ چون ما گیجی که فشار سنجی داریم میکنیم اینجا وصله، درسته؟ اگر شیرکیپ باشه این قسمت سیستم تو فشاره، اما کپسول درایرمون میاد میخوره بعد از رادیاتور کولر میخوره اینجا، خب درست؟ و قبل کپسول درایر وقتی کیپ باشه دیگه از کپسول درایر فشار رد نمیشه که فشار این قسمت بره بالا، فشار رادیاتور میره بالا، رادیاتور داغ میکنه حسابی، روش آب میریزی، میبینی خنکی‌گر یه کوچولو داری حسابی، رادیاتور چی داغ میکنه. ولی رو گیج چی نشون نمیده، فشار پایینه ولی گیج آبیت هم صفر و تو بازه صفر بازی میکنه. پس از نشونه‌های کپسول درایر اینه که فشار نمیره بالا خیلی، گاهی ممکنه بره، حالا کپسول نیمه کیپ باشه گاهی ممکنه بره، ولی از نشونه‌هاش اینه کپسول قرمز نمیره بالا، رادیاتور کولر حسابی داغ میکنه و در نتیجه فشاری که و در نتیجه اینجا شیر آبیت هم چی؟ نه تو بازه صفر بازی میکنه. پس اینم فرق حالت کپسول درایر و شیر انبساط. خب حالا عیب‌یابیش فهمیدیم چجوریه. میخوام اینا چجوری باید تعویضش کنیم تو خودرو پراید. از این به چرخ اینجا ببین، معمولا ماشینایی که رگولاتور گاز ندارن که خیلی آدم راحت تره، خب ولی اونم که داشتن رگولاتور گاز باز میکنید یواش میدید اون سمت. خب اینجا یه دونه آچار 14 برمی‌دارید، این سمت لوله رو چی میگیرید؟ مهارش میکنید. با یه دونه آچار 17 میاد چی این سمت دیگه لوله رو کم کم چی بازش میکنید که حالا این ماشین تصادف بوده و شل لوله. من الان باز میکنم با دست، ببین باز میشه، قشنگ میکشید چی عقب. وقتی کشید عقب، حالا این ور با چی باید باز کنیم؟ با یه آچار 22 و 27 که الان هیچ کدوم جلو دست من نیست، الان میارم، باید اینطور رو باز کنیم. یه لحظه من فیلمو پوز بکنم بردارم بیارم این آچارا رو. برو. خب ببینید این آچار 22 میام این ور میگیرم. حالا چرا این ور میگیرم؟ دلیلش اینه که اینا لوله‌های آلومینیومیه بچه‌ها، اگه من فشار بیارم تنها به این چیه اون خراب میشه، یعنی میپیچه، راحت میپیچه. خب من 22 میگیرم و 27 بازش میکنم، یه 2 تا درجه به چرخونمش دیگه شل میشه. خب دیگه الان شل راحت.
اونایی که یه دونه پیچ 10 هم اینجا بدن وصل شده این لوله باز میکنید پیچ 10 رو که بتونید وقتی باز کردید حدیده رو بکشید چی بیرون. خب اینو من باز کردم دیگه. اینجا ما هیچ کاری نداریم، فقط یه نکته چون روی ماشین نیست بهتون میگم. ببین 2 تا خاگیر پلاستیکی دور این لوله ها باید باشه اینجا. خب 2 تا خاگیر پلاستیکیه، وقتی تو در آوردن حواستون باشه نیفته. اگه بیفته حالا بعدا تو ضربه زدن یا هر چی لوله ها بخوره دور بدنه ممکنه چیه زخم بشه. بریم اون برای باز کردن اون سمت. خب داخل ببین مرحله اول از مشتری اجازه میگیریم تو داشبوردش سر آدم نباشه، میگه آقا باز کنم، میگه باز کن، باز میکنی. حالا این اینجوری فشاریه میکشم بالا درش میارم. حالا اونایی که پیچیه 2 تا پیچ از اون 2 طرفش باز میکنم. خب اینجا چی داریم؟ بیا من میخوام فلش هم روشن کنم. ببین بده من. ببین چیزی که اینجا داریم اول این قاب فیلتر اتاق، خب که یه دونه پیچ 6 اینجا خورده. ببین اینجا این پشت که از زیر باید باز شه. نگاه کن من علامتش میزنم تو فیلم. این پیچ شیشه خب یه دونه اینجا خورده، یه دونه از پایه هاش هم دقیقاً بسته شده زیر پایه چی سردخونه بالا، یعنی پشت اون بسته شده. ببین اینو حالا چون ایربگ داره قشنگ مشخصه. ببین اینجا زیر این پایه هست، یعنی این موره رو من باز کنم اونم باز میشه. و خود سردخونه یه دونه پیچ که اینجا رو نشون دادم، یه پیچم این ورش داره. ببین یه پیچم این ور داره. خب پس پیچای سردخونم غیر اون قاب 2 تا که گفتیم یه دونه شد اینجا، یه دونه اون ور پشت من الان باز میکنم. خب یه دونه این زیر داره اینجا و در نهایت این قاب فلزیه، این لوله فلزیه خورتوم فلزیه رو هول میدیم بره به سمت اون ور، راحت بازش میکنیم. و این سیم کشی هم که حالا از مال ارزم کولر رد شده، سیم کشیه رو حالا توی مدل چون تصادفیه حالا بعد رو براشه سیم کشیه رو نداره. نگاه یه سیم کشی قشنگ از اینجا رد شده، اینم نگرانه سیم کشیه میره چی بیرون. سیم کشیه راحت اینا رو آزاد میکنید و سیم کشیه میاد پایین، این پایین نگرش میدارید، جا داره نگرش دارید. خب بریم من باز کنم اینا رو. خب بریم برای باز کردن اولین پیچ. ببین اولیش گفتم این زیر سقف، خب مال این قاب سفید فیلتره. حتی کشویه میتونید کاملا باز نکنید ولی جیگرتون با قول یارو گفتنی له میشه. باز بکنید چون بستن زیاد کاری نداره. من الان باز کردم پیچه رو با دستم شلش کردم، الان دارم آزاد کنم که در بیاد. فقط توی ماشینا که این پیچ باز کردم. ایربگ داره یکم اینجا دستش سخته، با حالا یکم حوصله به خرج بدید، حالا بوکستون رو کوتاه کنید دست رو اونجا باز میشه. خب یه دونه مهره اینجا داره من باز کنم قشنگ جاشو ببینید، چون الان خودتون تو فیلم شاید مشاهده ولی تو خودتون این جلوی کار باشید کامل میبینید دقیقاً بالای این سردخونه خورده، جعبه سردخونه. خب اینم من باز کردم با دستم کامل مهره رو در بیارم. برای وقتایی که میخواید نشتی لوله‌های شیر سردخونه رو داخل ببینید همین 2 تا پیچ بچه‌ها معمولا کفایت میکنه. اینو میکشید بیرون و این قاب سفیده رو چی آزادش میکنه. خب ببین الان من اینجا خب قبلش اگه این سیمگیره رو آزاد کنید اینجوری جلو نیاد بهتره. منم سیمگیر رو آزاد میکنم، اینم آزاد، این میاد بیرون. خب شما اگه بخواید حالا نکته رو واسه کار دارم بهتون میگم که بتونید ازش استفاده کنید. اگه بخواید نشتی سردخونه رو بگیرید راحت الان ببینید به لوله‌های اینجا دسترسی دارید، آب کفتون یا موادتون اینجا میزنید راحت ببینید نشتی داره یا نه. ماشینایی که نشتی چی نشونتون نمیدن. خب من برم ادامه کارم. این قاب بزنم اینجا، پیاده این فیلترش با اینه، با این قاب هست. خب بچه اگه دلیل دستکش پوشیدن رو میخواید بدونید اینه که هیچ دلیل خاصی نداره، فقط تو فیلم گفتم شاید خوشگل‌تر باشه. فیلم بردار میخنده.
خب ببینیم بچه‌ها، لقلقه رو من آوردم، ما بهش میگیم لقلقه. پیچه کم اینجا بجاده است احساس می‌کنم، لقلقه کمک می‌کنه. این میفته رو مهره. خب احساس کنم شل شده دیگه، بقیه‌اش با دست باز میکنم. الان باز شد. این هم مهره دومی. پس یکی خورد اینجا سر این، یکی خورد سر این. حالا یه دونه که گفتم بتونیم پای میخوره رو باز کنیم. ببین اینجا میخوره. اگه این داداشمون بوکس بره داخل خیلی خوبه. با خشاب اصله رفت داخلش. خب ببین الان دیگه چی داریم؟ هیچی. فقط گفتم اون خورتومیه رو میریم بره اونور. ببین خورتومیه رو رفت اونور. یه نفر از بیرون کمک میکنه بهتون و یه نفرم داخل میکشتش. از داخل چیکار میکنیم؟ میام بیرون. این فیش سردخونه رو من با میکشم بیرون. رحمت خدا به دستکش. خب این هم سرد ترموستات هم که فیشش کشیدیم بیرون. بقیه خب این سردخونه و مجموعه کاملش میام رو میز بهتون میگم چی داره چی نداره، چی رو باز میشه. خب ببینیم بچه‌ها، من سعی کنم اینجا نکته‌ها تک تک بهتون بگم که از همه نکات بتونید استفاده کنید. اول که این ترموستات چه، حالا فرض کنیم مثلا می‌خواید ترموستات عوض کنین، میتونید رو کار این سه تا خار رو آزاد کنید. اینجا خار ترموستات رو بکشید بیرون، از همینجا بکشید بیرون و ترموستات جدید رو عوض کنید و لازم به باز کردن سردخونه نیست. گاز مشتری قرار نیست در بره. این از این. خب حالا فرض کن می‌خوای آقا کلا اینو اوراق کنی و یه سری کارا روش انجام بدی. خارای دور و برش اول آزاد می‌کنیم. در واقع یه سمت راحت تر این خار آزاد میشه، از همون سمت زور بزنید سمت پایین. خب این خار اینجا باز شد. فقط دقت داشته باشید که یه خار به قولن مفخی هم اینجا داره. اینم بازش میکنم. خب دو تا پیچ اینجا داره، دقیقا مثل رادیاتور بخاریه. دو تا پیچ نزدیک لوله ها داره. البته رادیاتور بخاری دو تا پیچ جداگونه هم داره که این همین دو تا پیچ بیشتر نیست. خب پیچ اولی تو مغازه خودم نیست، تو مغازه که از دوستانه، وگرنه چون دلتون تنگ شد براتون با دل شارژی بازش میکردم. راستی دارم بچه‌ها. دست در نکنه. آقا دل شارژی من این دور آخرش با دل شارژی باز کنم که دلمون نمونه. لازم بذاره که خودم گرفتن. آخیش دست در نکنه. بفهم دست در. خب این دو تا پیچ ما باز کردیم. حالا می‌خوایم اینو درش بیاریم. خب ببین اینو یواش در میاری. اگه بار اولتونه، هر چی کلا بار اولتونه عکس بگیرید. من اینو باز کردم، هر چی کلا اینو من باز کردم، برای بار اولمه خودم خدا شده هر چی می‌خوام باز کنم بار اولمه عکس میگیرم، شده فیلم میگیرم 15 ثانیه بدونم چیکار دارم میکنم چیکار نمی‌کنم. خب پس عکس میگیری، هر چی واسه بار اولت عکس میگیری، از این از اون و از این که بتونی جمعش کنی. خب البته من جسارت نمی‌کنم دوستان، کسایی که مثل من ذهنشون زیاد پازلش خوب نیست یا یادشون میره این کارو میتونن بکنن. خب اینو ما باز کردیم. ببین حالا
سردخونه رو چی در میاره، میره پی کارش. میتونه یه هوای چیزی توی بگیری. نگاه کن چقدر کثیفه. این کثیفی داخل این میره داخل سردخونه. وقتی رفت داخل سردخونه چی میشه؟ باعث نشتی میشه. بماند که حالا این ماشین هم اینجا یکم چربه. برای من یکم مشکوک شدم به این ماشین. میبینیم واقعا حالا این ماشین نشتی داره یا نشتی توی گاز میده. نشتی نداره. تستش میکنیم هم دیگه. خب بچه‌ها ساختن کلیپا شاید نیم ساعت 20 دقیقه باشه، ولی خداوکیلی شاید شما ندونید ولی چندین و چند بار وقت میبره ساختنش. خیلی اذیت میشیم. پس یه لایک بزنید ما خوشحال میکنیم. ممنونم. خب بچه‌ها این قصه تو چرب شده ما مشکوک شدیم با اینکه ماشین تصادفیه، شاید چون لوله اون ور شکسته زده داخل گازو، ولی خب مشکوک شدیم. این ور پلم کردیم، اینجا هم پلاستیک گذاشتم. هوا میخوام بذارم ببینم آقا این ماشین نشتی میده یا نمیده. بریم برات. جایی که چرب شده رو آبکف غلیظ می‌ریزیم. نه کنار دست من داره هوا میاد. میخوای آبکف بزن روش. کنار دست من. خب اون وقتی و سعی کن بیشتر آب مایع دار بریزی. نه همون بالا بریزی. خوبه همون کافیه. خب یه بار دیگه ترانه خوبه. خب بچه نشتی نداد. طبعا همون لوله بیرونی که شکسته گازش خارج شده و زده سمت سردخونه داخل و اینا رو چی چرب کرده. حالا ما اینا رو یه هوا میگیریم، یه ترتمیز میکنیم و شروع به بستن میکنیم. من یکم به این سردخونه مشکوک بودم با اینکه تو فیلم قبلی نشینه داد آدم باشم تو تشت. نگاه کن اینجا رو ببینید نشتی داره. سردخونه هم باید تعویض بشه. شیر قبلی روش بخور و جمع و جور بشه. سردخونه دیگه اگه سوراخش رادیاتور رو جوش میدیم، ولی سردخونه اصلا ارزش نداره چون هم یه گاز میره تو پاچه آدم هم که معمولا سردخونه جوشاش جواب نمیده چون عمیقه. باید تعویض بشه. ما اوکیش میکنیم و میبندیم. خب این بچه‌ها این قسمتیه که نشتی داره. رو هوا گرفتیم الان چون تو آب مشخص شد هم نشتی. این کاملا مشخص. تو فیلم براتون علامت میزنم. تمام. خب ببینیم بچه‌ها نشتی رو گرفتیم دیگه فراموشش کنین کاری نداریم اصلا. الان می‌خوایم شیر رو فرض کنیم باز کنیم عوض کنیم یا تست کنیم یا هر چی. البته تستش که میگم اینطوری هم میشه. نگاه صدا میده باد از این برم میاد از اون برم میاد بیرون. خب من حالا می‌خوام دقیق‌تر. دهنم کثیف شد. ببین میای یا آچار هیفته یا اگه خیلی سفودی مازه شد یا عمق قفلی بزنی اینجا. خب الان من آچار هیفته بردارم. ببین آچار هیفته میذارم اینجا با یه آچار 24 اینو باز. اصلا شما به شماره آچار کار نداشته باشین. حالا آچاری بهش میخورد. خب من قرار یکم شلترش کردم. بعضیش واقعا سفته بچه‌ها. اینو محکم باید بگیرید. اگه نتونستید با آچار با عمق قفلی فقط جوری که به سردخونه اینا آسیب نرسه. خب اینو باز میکنید میایم این بر با یه دونه آچار 14 اینو میگیریم. یه دونه آچار 17 هم شروع به باز کردن ایشون میکنیم. خب این لوله که در میاد اصلا کارش نداریم. خب اینجا دقت کن اینجا یه دونه مو مالت مو مانندی داره رو سر چی؟ شیر سردخونه. خب من میخوام اینجوری باز کنم که این آسیب نبینه. خب ببین اینجا اینو باز میکنی. خب این من آزادش کردم. میتونید با یه دنباری چیزی اصلا از اینو کم خمش کنید بعد دوباره خاصی برید سرجش. این چیه من اصلا بازش کردم؟ این حسگر این شیرتونه. خب یه سری پاششا رو میاد طبق دمایی که این لولتون داره
سوزنش تنظیم میکنه. اساس دقیق کارش لازم نیست، ما میدونیم فقط میدونیم که آقا همچین کاری انجام میده. سوزنه رو برای ما مثلا دیدید کولرتون تو مناطق شرجی یه جور جواب میده، تو مناطق گرمتر جواب میده، یه جورایی به این شیرین ساده هم چی بستگی داره، غیر از بقیه حال موارد که بهش بستگی داره. خب حالا برای تست ببین، اول نگاه کن تمیزی داشته باشه، آشغال چیزی نگرفته باشه، بعد اینجوری این شیر کاملا سالمه. خب فقط یه بحث اینجوری مونه، ماشینی که احساس کنید سرما نداره، همه چی روش عوض کرده، همه کار کردید سرما نداره و لوله برگشت خوب سردی نداره، با اینکه این شیر گرفتگی نداره، اما میتونید نمونه اصلیشو بگید استفاده کنید و مشکلتون حل بشه. تو مورد خاص که واقعا میگم مثلا جواب نداده هر کاری کردید. این از این. خب دوباره شیر جدید و حالا یه میخواین عوض کنید ببندید، دوباره به همون مدل میاید. اول حتما این دو تا اورنگو، یه دونه این یه دونه هم که روی لوله هست عوض میکنید. تو اورنگ رو عوض کردید، اورنگ خوب بنزید روش، عوض کردید ببینید روش و پیچا رو دوباره چی شروع به بستن میکنید. این هم همینطور اورنگ رو عوض میکنید و پیچا شروع به بستن میکنید و یه نفر با یه دنباری خوشگل اینو میگیره بالا و اینو میزنیم جا. خب من نگاشتم رو این خاره، اینو میارم بالا. رفت. خیلی موم میشم قشنگ روش که کامل بگیرتش. اگه ندارید موم جدید میتونید بذارید. نبود ولی باشه خیلی بهتره بچه‌ها، خیلی تاثیر داره. خب بعد با بازیپین رو محکم میبندید، یه دونه بازیپین رو میبندینش، مشکلی نداره و دوباره شروع به بستن میکنیم. اینو صفر میکنیم و بریم براتون بستن پوستر هم چی نشون بدم. تموم. خب تا سردخونه جدید برسه من براتون اینو روتین تمیزش میکنم. ببین باید کامل تمیز شه. این تمینا که میره با داخل این سردخونه کثیفی‌ها میگیره باعث میشه پرتاباتون به شدت کم بشه که با تقویت هم خوب نمیشه. ببین کثیفی‌ها رو ببینی، اینا اصلا باعث میشه پرتابات کم بشه و از طرف سرمات هم کمی تحت تاثیر قرار میگیره. بوی بد داخل اتاق میاد. کولر حالت شرجی گاهی اوقات میشه به خاطر کثیفیات، خودش یخ میزنه و اینجوری میشه. این زیراده که میتونه پیش بیاره. بیشتر اصلیش اینه که پرتابات کم میشه. پرتابات کم میشه با تقویت هم دیگه جواب نمیده. پس اینا وقتی باز کردید قشنگ مرتب تمیز میکنید. متاسفانه دوست داشتم این سردخونه هم سوراخ خوش صاحب ماشین اومدن اینجا هم بود. حالا دیگه حداقل که عیبش گمشون نمیکنه دیگه، عیبی پیدا شده. دیدید که ما آب کف هم زدیم سخت پیدا شده عیبه. تو تشت آب گذاشتیم تا عیبش پیدا شد. من تمیز میکنم مرتب به صورت فرمالیته برای شما میبندم. ببینید چه جوری بسته میشه و کارمون رو به پایان میرسونیم. خب ببینیم برای بستنش مشخصه دیگه. مثلا نگاه خب ببندید، نگاه پیش خودتون میگن آقا درست این جایی که تو ماشین خورتومی میخورد، این قسمتی که سمت بیرونه و این دقیقاً جاییه که میره به سمت بیرون خودرو. پس این اینجوری بسته میشه. خب حالا یه چیز دقت کنین، اینو نگاه کنین اینجا. خب که رفت تو جا قرار گرفت مرتب، دقیقاً مثل رادیاتور بخاری بازم میگم. خب این میره روی این سر کوچیکه. فقط نگاه این شیاره رو اینجا توجه کن، این شیاره که اینجا هست، این شیاره میره داخل اینم که اینجا قرار گرفته. و حالا میخوایم چیکار کنیم؟ بیایم این یکی هم یه شیار اینجا داره مرتب، یه شیار باشه، این هم یک کوچولو باش بازی میکنید بیاد در جای خودش. خب الان همه چی دیگه تو جای خودش کیپ میشه. کیپ هم نشه کیپش میکنیم. خب این هم که مال مسدود کردن هوا بود، من بازش کنم و حواستون باشه بعد از این کار حتما من شیرازی گفتم از بعد از این کار حتما بیاید شیرتون داخلش هوا بگیرید، اگه چیزی رفته داخلش در بیاد احتمالی. خب حالا اینا بستیم. ترموستاتمون ببین، ترموستات میاد اینجوری دقیقاً طوری که خودش بود، نگاه اینجوری میخوابه توی این سیستم، نگاه طوری و میره داخل. نگاه
ببین من چجوری دارم میرم داخل. اینجا قشنگ قرار میگیره و کارشو به درستی انجام میده. خب اینم که بیرونه کارش نداریم، فقط خواستین رد کنین این حواستون باشه قبل بستن اینجا شیاری داره، این زائد این حالت چی میگن محافظش قشنگ بین شیاره باشه. حله. خب حالا تک تک میایم خارا رو میبندیم. نگاه اولین بالاییه رو جا میذاریم، پایینی خودش میاد. ببخشید نکات ریزم میگم بی احترامی نباشه. یه وقت میبینی تو همه سطحی ما دارن بچه‌ها نگاه میکنن، هر کی اندازه خودش نکته برداری میکنه دیگه. حالا هر کی یکی از 100% مطالب به دردش میخوره، یکی از 10%ش به دردش میخوره، ولی همون 10% هم نعمتیه به قرآن. من اگه فیلمی احساس کنم به دردم میخوره، ممکنه 10% توش تجربه کسب کنم، قطعا اون فیلمو نگاه خواهم کرد. خب اینم از این. پیچاشم دوست دارم با دریل شارژی ببندم. دریل شارژی خودم در واقع، که نه یعنی چیزی که خودم میفروشم در واقع. پیج اینستامو بیاید بخرید. خب اینم از این. خب این مالت الان ترتمیز بسته شد همه چیش و آماده است که بریم رو کار نصبش کنیم. نصب کردنش تو کار دقیقاً همینجوری، یه نفر بیرون وای میسه، یه نفر داخلی که میزنه جا، اونی که بیرونه کمکش میکنه که این کانال بره جا. بریم من جا زدنش اونجوری نشون بدم، ولی دیگه پیچا رو با عزت من نمیبندم چون قرار نیست دیگه این ماشین بسته بشه دیگه. در حد پیچ و مار بسته فکر نمی‌کنم دیگه ان شاءالله مشکلی باشه و اینو میذارم جا و فیلمو به پایان میرسونیم. فقط بچه‌ها بعد درآوردن سردخونه حواستون باشه این لوله تخلیه سردخونه است. خب وقتی خواستین ببندینش دوباره لوله تخلیه رو بزنید جا تو لوله تخلیه سردخونه. این همونه که وقتی ماشین تو مخزن شارژی خاموش میشه بعد آب میده از زیر ماشین، این همونه دقیقاً. این چیزی که مهمه، این نفر اونجا کمکتون میکنه، این قشنگ میذارین بره جا. اگه سیم کشیش اینجا هست مرتب آزادش میکنید و ببین اول اون حالت اون خرطومیت تو جایی که جا دارید بره عقب، اینجا دستتون رو وارد میکنید، لوله ها رو تو سوراخ رد میکنید و میذارید بره جا. خب بالا هم که قشنگ جا داره، یعنی بالا که مهره باز کردید دیگه دقیقاً بعد پیچ داشت. ببینید جای پیچا مشخصه الان پایینه و الان یکم زاویه‌اش کنم بره بالا به جای پیچای خودش. فقط اون سیمگیره حواستون باشه، الان سیمگیره هم بکشم بیرون مرتب تا آزاد بشه و همینجوری که باز کردید مرتب و ترتمیز میبندید. دقت داشته باشین که این قشنگ یکی از پایه‌اش میره زیر این سردخونه و باید مهره اینو بعد از اینکه اینو جا زدید ببندید. اینو دقت داشته باشید. امیدوارم، من میدونم که واقعا کلیپ به درد خیلیاتون خورده. لطفاً برای ما لایک بزنید چون انرژی برام و کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. از ویدیو قبلی هم حتما استفاده کنید. یا علی، خدا نگهدار.